به نام خدا. دوستان سلام، وقتتون بخیر. امروز میخوایم یه لامپ LED جدید رو تعمیرش بکنیم. بریم که شروع کنیم. خب همطور که میدونین در صنعت روشنایی لامپ‌های خانگی در چند سال اخیر پیشرفت‌های زیادی داشتن. قبلا لامپ رشته بود که وقتی خراب میشد باید مینداختیش دور. بعد لامپ‌های کم مصرف اومد. الان هم لامپ‌های LED زیاد تو بازار پیدا میشه که از همه‌شون به نظر من مغروم به صرفه تر هست، چون که اگه خراب شه یه LED فقط باید عوض کنی یا حالا مدارش رو عوض میکنی که خیلی ارزونتر تموم میشه و نیاز نیست که اینا رو دور بندازی. این لامپی که الان من در اختیار دارم ساخت چین هست و بهش LED بالب میگن یا همون لامپ LED ساده که اینجا هم نوشته LED بالب، که الان این خراب شده و کار نمیکنه. بسیار خب، من الان برای اینکه نشون بدم که این لامپ کار نمیکنه وصلش میکنم به یه حالا پاتران و ببینید الان این لامپ رو که وصل کردم، کلید رو اگه بزنم این لامپ روشن نمیشه، به هیچ وجه لامپ روشن نمیشه و مشخص میشه که لامپ کاملا خراب هستش. ما حالا برای تعمیر این لامپ نیاز به وسایل خاص و پیچیده نداریم و فقط یه هویه و سیم لحیم هم داشته باشیم کافی هستش که الان شروع میکنیم به تعمیر کردنش. اولین کاری که باید بکنیم اینه که این شیشه لامپ رو از قسمت پایینیش جدا بکنیم. تنها کاری که باید بکنیم اینه که یه پیچ باریک رو ور میداریم و داخل این شیار بین پلاستیک و شیشه میکنین، یکم فشار بدین بالا پایینش بکنین، این لامپ در میاد. من چون قبلا درش آورده بودم الان دیگه به راحتی از جاش در اومد. الان اینجا رو که مشاهده بکنین یه چند تا دیود رو خواهید دید که این دیودها بله سر مثبت و منفیش هم با علامت نشون داده شده. حالا اینو من فوکوسش رو درست کنم. ببینید سر مثبت و منفیش رو قشنگ نشون داده. ما اگه شما ببینید اینجا مثبت و منفی رو قشنگ نشون داده که سمت مثبتش مثلا این دیود سمت مثبتش اینجا، سمت منفیش این سمت دیگه است. خب ما اگه بخوایم تشخیص بدیم که خرابی لامپ LED مون از کجاست، اولین سوالی که برای ما پیش میاد اینه که ببینیم که آیا این دیودها اینجا کار میکنن یا نه. برای اینکه متوجه این بشیم میتونیم از مولتیمتر استفاده بکنیم که یه بار قبلا تست سلامتش رو انجام دادم. تست سلامت لامپ‌های LED ویدیوشو اینجا گذاشتم، میتونین مشاهدهش بکنین. اما این مدل LED هایی که اینجا هست، این مدل از LED ها با مولتیمتر روشن نمیشن. یعنی اگه ما بیایم مولتیمتر رو بذاریم روی دیود و مثبت و منفی رو به هم وصل کنیم، اینا چراغش روشن نمیشن. برای اینکه ما بتونیم تست کنیم ببینیم اینا کدوم خراب شده، کدوم یکی از این دیودها خراب شده، نیاز به یه مثلا منبع ولتاژ DC حدوداً 5 الی 9 ولتی داریم که بزنیم سر مثبتش رو بزنیم به مثبت دیود، منفیش رو بزنیم به منفی دیود، که این کار رو میتونیم با یه باتری کتابی معمولی انجام بدین. میتونیم با یه حالا مثلا من آردوینو دارم که ازش 5 ولت میکشم بیرون، اونو وصل بکنین و اگر هم این کارها رو نکنین باز میتونیم تشخیص بدیم که کدوم یکی از این دیودها خراب هست. اگر شما به اینجا نگاه بکنین متوجه میشین که یکی از دیودها روش یه لکه سیاه و یا یه مثلا نقطه سیاه رنگی روش افتاده. اونی که روش نقطه سیاه افتاده باشه اینجا ببینید الان قشنگ معلومه که این روش یه نقطه سیاه رنگی افتاده، این خراب شده. بقیه‌شو نگاه کنین لکه سیاه رنگ ندارن. تنها دیودی که لکه و نقطه سیاه روش هست اینه و چون اینا با هم دیگه سری شدن یکیش قطع بشه خراب بشه بقیه دیودها هم دیگه کار نمیکنن. خب حالا ما که فهمیدیم کدومیش خرابه، ولی بازم میام تست میکنم ببینم که واقعا این تشخیصی که دادم درست هست یا نه. میام از برد آردوینو کمک میگیرم. از آردوینو یه 5 ولت میکشم تا این 5 ولت رو وصل کنم به
هر کدوم از LED ها حالا چی میگن سیم سیاه رنگ منفی من هست، نارنجی مثبت من هست. میام اینو تستش میکنم، مثبت رو میزنم به مثبت، منفی رو میزنم به سمت منفی. هر کدوم از لامپ های من که روشن نشن، ببینید الان نمیدونم شما میبینین یا نه، من مثبت رو که زدم یک کوچولو اینا روشن شد، هنوز منفی رو فصل نکرده اینها حالت روشن به خودشون گرفتن. ببینیم اینا، ببین الان این دیودا روشن میشن، قشنگ مشخصه، ولی نمیدونم حالا ببینین الان روشن شد. یه ذره چون ولتاژ من پایین 5 ولته دقیق معلوم نمیکنه که کدوم روشن شدن، به خاطر همین کامل دیده نمیشه. یه نور ببین اینجا الان ببینید، دیدین نمیدونم نورشو تو دوربین میشه دیدی یا نه. ببین الان این روشن شد، اینها روشن میشه و به همین ترتیب یک یک تست میکنیم ببینیم که کدوم یکی از دیودها خرابه. هر کدوم که خراب بود که من الان گفتم این یکی خرابه، الان قطعا 5 ولت هم بهش بزنم روشن نمیشه، اونو از جاش در میاریم اون 5 ولت رو که خرابه. بعد اگه ببینید این الان روشن نمیشه، کاملا مشخصه که این روشن نمیشه. اینو حالا الان که فهمیدیم روشن نمیشه از جاش در میاریم و اگه دیودی مثل این داشتین میتونین از اون استفاده بکنین و لحیم بزنین. اگه نداشتین الان بهتون میگم که باید چیکار کنیم. اینو از جاش در میاریم و به جاش مسیر رو با سیم لحیم میبندیم. اگر دیود نداشتیم که من خودم هم ندارم، اگه تعداد دیودها یکیش سوخته باشه مشکلی نیست، میتونیم لحیم بزنیم، ولی بیشتر از یه دونه اگه بسوزه ما دیگه نمیتونیم لحیم بزنیم، چون دیگه افت ولتاژ پیدا میکنه و این یکی دیودها گرم میشن و به قول معروف چیز میشه دیگه، ولتاژ زیادی روی اینا میفته، سیستم دیگه درست کار نمیکنه. به خاطر همین بیشتر از یه دونه رو پیشنهاد میکنم که موقع تعمیرش دیگه از اون روش که الان میخوایم بریم رو ادامه ندین و برین از این دیودها تهیه بکنین از بازار و بیاین اونو لحیم بزنین. خب حالا بریم که ادامه کار رو با هم دیگه داشته باشیم. بسیار خب، الان که فهمیدیم مشکل خرابی دیود از کدوم یکی از این دیودها هستش، کافیه که اون دیود رو از جاش در بیاریم. یه پیچ گوشتی بسیار نازک رو ورش میداریم و شروع میکنیم به کندن این دیود از مسیرش. ببینیم همین که زدم از جاش کنده شد و اون دیوده ببینید اینجا از مسیر حذفش کردیم. خب الان کافیه که این مسیر رو لحیم بزنم و اون فاصله که افتاده مسیر دیود، یه سمت مثبت داشت یه سمت منفی، اون دوتا رو به هم دیگه وصل کنم و سیستم من دوباره به هم دیگه وصل بشه. الان اگه نگاه کنید اون قسمت فاصله لحیم هستش، اون باعث میشه که مسیر قطع بشه و اونو دیگه چون ما دیودو حذف کردیم باید به هم دیگه وصلش بکنیم که من الان با هویه اونو لحیم میکنم و تست میکنیم ببینیم که دیود آیا کار میکنه یا نه. اینم بگم که زیر این مدار دیودی یه PCB هست که به یه مبدل 220 ولت AC به 12 ولت DC وصل است. ولتاژ AC رو تبدیل میکنه به ولتاژ DC و اون DC رو میده به دیود. خب ما حالا اینو لحیم کنیم ببینیم که کار میکنه یا نه، که قطعا کار خواهد کرد. اینو من لحیم بزنم. آموزش لحیم کاری و هم بخش مقدماتیشو و ویدیوشو گذاشتم، میتونید از این قسمت مشاهده بکنید. خب به همین سادگی این دو مسیر رو به هم دیگه وصلش کردم و لحیم زدم. الان نوبت تست لامپ میرسه که ببینیم آیا کار میکنه یا خیر، که قطعا باید کار بکنه. خب الان من دوباره این لامپ رو به برق زدم، ویدیو رو هم قطع نکردم. ببینید لامپ کاملا
روشن میشه و این روشنایی رو میتونین مشاهده بکنید. یعنی با خرابی یه دیود ما لامپمون کلا از مدار خارج میشه و این کار باعث میشه که لامپ دیگه کار نکنه. چی گفتم نمیدونم. یه دیود که خراب بشه مسیر سری قطع میشه، جریان دیگه ازش عبور نمیکنه. به خاطر همین لامپ کل دیودها دیگه روشن نمیشن، مدار کلا انگار قطع میشه، ازش جریان عبور نمیکنه و به همین خاطر لامپ خراب میشه. و ما هم که لامپ خراب میشه میندازیمش آشغال که این به نظر من یه کار واقعا بیهوده‌ای هستش. میتونیم با یه هویه و یه سیم لحیم دوباره اونو تعمیرش بکنیم و سالها این کار بکنه. به همین سادگی ما تونستیم یک لامپ رو تعمیر بکنیم و دوباره به مدار برش گردونیم و دیگه لازم نیست که بریم 40 تومن نمیدونم 50 تومن 30 تومن به یه لامپ LED جدید پول بدیم و دوباره وصلش بکنیم به خونه. امیدوارم که از این ویدیو هم استفاده کافی رو برده باشین. اگه از این قبیل ویدیوهای تعمیراتی و چه میدونم آموزشی استقبال میکنین و خوشتون میاد، ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنین و تو کامنت ها به همون بگین که چه آموزشایی رو براتون بذاریم. ممنون که حمایتمون میکنین. دکمه سابسکرایب هم یادتون نره. اگه کامنت انگلیسی هم برام بذارین که واقعا ممنون میشم. دمتون گرم. تا یه ویدیو بعدی فعلا خدا حافظ.